بسم الله الرحمن الرحیم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سمیع بصیر. به نام خداوند بخشنده مهربان. به راستی خداوند سخن آن زن را که در مورد همسرش با تو بحث و جدل می کرد و از وضع و حالش به خدا شکایت می برد شنید و خواستش را پذیرفت. خدا بحث و گفتگوی شما را می شنود، زیرا خدا بسیار شنوا و بیناست. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وَإِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ. کسانی از شما که همسران خود را به رسم جاهلیت با به زبان آوردن جمله تو همچون مادرم بر من حرام هستی طلاق می‌دهند و از آنان فاصله می‌گیرند، بدانند که همسرانشان با این کار در حکم مادرانشان نیستند و بر آنان حرام نمی‌شوند، بلکه مادران آنان فقط زنانی هستند که ایشان را به دنیا آوردند. حقیقتاً آنان سخن زشت و ناحقی میگویند و البته خدا در مورد آنچه تا پیش از نزول این آیه اتفاق افتاده بسیار آمرزنده و مهربان است. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبیر. کسانی که با همسران خود ظهار می کنند سپس از حرف خود برمیگردند، پیش از آمیزش باید برده ای را آزاد کنند. شما به این دستور سخت پند داده می شوید تا ظهار را برای همیشه ترک کنید. خداوند از کارهایتان آگاه است. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. پس هر کس که برده‌ای نیافت پیش از آمیزش باید 2 ماه پیاپی روزه بگیرد و هر کس توان چنین کاری را ندارد باید به 60 بینوا قضا بدهد. این احکام برای این است که به خدا و پیامبرش ایمان آورید. اینها مرزهای خداست که نباید پا از آن فراتر گذاشت. کافران عذابی دردناک خواهند داشت. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهین. کسانی که با خدا و پیامبرش مخالفت می کنند مانند خار شدن پیشینیانشان خار و ذلیل خواهند شد. به راستی آیاتی روشن نازل کردیم. کافران عذابی خفتبار خواهند داشت. یوم یبعثهم الله جمیعا فینبئهم بما عملوا
احصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهید. در آن روز که خداوند همه آنان را زنده می کند و آنگاه آنان را از کارهایشان مطلع می سازد. خدا آن اعمال را تا به آخر برشمرده و ایشان آن را فراموش کردند، زیرا خدا بر همه چیز مسلط و گواه است. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء علیم. آیا نمیدانی که خدا از آنچه در آسمانها و آنچه در زمین است آگاه است؟ هیچ سه نفری با هم صحبت خصوصی نمی کنند مگر اینکه او چهارمین آنان است و هیچ 5 نفری با هم صحبت خصوصی ندارند مگر اینکه او ششمین آنان است و هیچ صحبت خصوصی با کمتر از این تعداد و یا بیشتر از این شمار وجود ندارد مگر اینکه هر جا باشند او همراه آنان است. سپس در روز قیامت آنان را از کارهایشان آگاه خواهد کرد، زیرا خدا از همه چیز به خوبی آگاه است. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله وَإِذَا جَاءُوكَ حَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهُ وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ لَوْلَا يُعَذِّبُنَا اللَّهُ بِمَا نَقُولُ حَسْبُهُمْ جَهَنَّمُ يَصْلَوْنَهَا فَبِئْسَ الْمَصِيرُ. آیا به کسانی توجه نکردی که از خصوصی صحبت کردن نهی شدند سپس دوباره مرتکب آنچه که از آن نهی شدند میشوند و درباره گناه و ظلم و نافرمانی از پیامبر خصوصی صحبت میکنند و هنگامی که نزد تو میآیند چنان بر تو سلام و درود میفرستند که خدا آن گونه بر تو سلام و درود نفرستاده است و در دل میگویند چرا خدا به سبب آنچه میگوییم عذابمان نمی کند؟ جهنم برایشان کافی است، در حالی که در آن وارد می شوند و خواهند سوخت. هنگامی که در آن وارد شوند می فهمند که چه فرجام بدی است. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. ای مسلمانان، هنگامی که با یکدیگر خصوصی صحبت می کنید درباره گناه و ظلم و نافرمانی پیامبر صحبت نکنید و درباره نیکوکاری و تقوا صحبت کنید و خود را از خشم خدا حفظ کنید، همون که در قیامت جمع و به پیشگاه او روان خواهید شد. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. منشأ صحبت‌های خصوصی ناشایست فقط شیطان است تا بدین وسیله مؤمنان را اندوهگین کند،
در حالی که این کار او بدون اجازه خدا به هیچ وجه ضرری به آنان نمی‌رساند و مؤمنان باید تنها بر خدا توکل کنند. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبیر. ای مسلمانان، هنگامی که به شما گفته می شود در مجالس برای دیگران جا باز کنید تا خدا در بهشت برایتان جا باز کند، و هنگامی که گفته می شود از جای خود برخیزید و به عالمان و پرهیزکاران جای دهید، برخیزید تا خدا مؤمنان شما و نیز کسانی را که علم و دانش به آنان داده شده درجاتی بالا ببرد. آری خداوند از کارهایتان آگاه است. یا ایها الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقه ذلك خیر لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحیم. ای مسلمانان، هنگامی که می‌خواهید با پیامبر خصوصی صحبت کنید، پیش از صحبت خود با ایشان صدقه‌ای بپردازید. این برای شما بهتر و پاکیزه تر است. پس اگر چیزی برای صدقه نیافتید، ایرادی ندارد که بدون دادن صدقه با پیامبر خصوصی صحبت کنید، زیرا خدا بسیار آمرزنده و مهربان است. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبیر بما تعملون. آیا از پرداخت صدقه پیش از صحبت خصوصیتان با پیامبر نگران شدید؟ اکنون که این کار را نکردید و خدا نیز به شما لطف کرد، دیگر پیش از صحبت خصوصی با پیامبر دادن صدقه لازم نیست و فقط مانند گذشته نماز را کامل و بی‌نقص به جا آورید و از مال خود انفاق کنید، چه واجب باشد و چه مستحب، و از خدا و پیامبرش اطاعت کنید. خداوند از کارهایتان آگاه است. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. آیا به کسانی که با افرادی که خدا بر آنان غضب کرده ابراز دوستی می کنند توجه نکرده ای؟ این افراد نه از شما هستند و نه از آنان که خدا بر ایشان غضب کرده است و آگاهانه برای اثبات چیزی دروغ سوگند می‌خورند. اعد الله لهم عذابا شدیدا انهم ساء ما كانوا يعملون. خداوند برایشان عذابی سخت آماده کرده است، چقدر رفتار بدی داشتند. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. سوگندهایشان را سپری در برابر اتهامهای دیگران قرار دادند و بدین وسیله مردم را از راه خدا باز داشتند. در نتیجه عذابی خار کننده خواهند داشت.
لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا اولئك اصحاب النار هم فيها خالدون. اموال و فرزندان آنان هیچ چیز از عذاب خدا را از آنان دفع نخواهد کرد. آنان اهل دوزخند و همیشه در آن خواهند ماند. یوم یبعثهم الله جمیعا فیحلفون له کما یحلفون لكم ويحسبون انهم على شيء الا انهم هم الكاذبون. در آن روز که خدا همه آنان را زنده می کند، آنگاه همانطور که اکنون برای شما سوگند می خورند، برای او نیز سوگند خواهند خورد و می پندارند که بدین وسیله در موقعیت مناسبی قرار می گیرند. آگاه باشید که دروغگویان حقیقی اینان هستند. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. شیطان بر آنان چیره شده و بدین وسیله یاد خدا را از دلهایشان برده است. ایشان یاران شیطانند. آگاه باشید که یاران شیطان زیانکاران حقیقی اند. این الذين يحادون الله ورسوله اولئك في الاذلين. کسانی که با خدا و پیامبرش مخالفت می کنند در زمره ذلیل‌ترین افرادند. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. خدا چنین مقرر کرده است که قطعاً من و پیامبرانم پیروز خواهیم شد، زیرا خدا نیرومند و شکست ناپذیر است. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. هرگز گروهی را نخواهی یافت که به خدا و روز قیامت ایمان داشته باشند و در عین حال با کسانی که با خدا و پیامبرش مخالفت می کنند دوستی کنند، هرچند آن افراد پدران یا پسران یا برادران یا قوم و خویش آنان باشند. خداوند در دلهای این مؤمنان ایمان را تثبیت کرد و به وسیله روحی از جانب خود به آنان نیرو بخشید و آنان را در باغ‌هایی از بهشت که از زیر درختان آنها نهرها جاری است داخل می کند و همیشه در آن خواهند ماند. خدا از ایشان راضی است و آنان نیز از او راضی اند. آنان یاوران خدا هستند. آگاه باشید که فقط یاوران خدا به هدف خود دست می‌یابند.